این ترشو باشه. این هم کیلوی 220. یه روز بوشم رو خونه بیدیم او چیچی کنه. درود دوستان عزیز، حالتون چطوره؟ امیدواریم هر جا که هستید خوب و سلامت باشید. من فرامرز هستم و امروز به همراه بانوی اردیبهشتی خودم مرنوش تصمیم گرفتیم سری به دوشنبه بازار سیاهکل بزنیم. امروز دوشنبه 13 اسفند ماه و ساعت 10 صبح. هوا هم عالی و دلانگیزه. پس بیایید با هم گشتی در این بازار پر جنب و جوش بزنیم و از جذابیت‌های سیاهکل لذت ببریم. سیاهکل یکی از زیباترین و تاریخی‌ترین مناطق شمال ایران. این شهر با طبیعتی بکر، رودخانه‌های خروشان، جنگل‌های سرسبز و هوای مدفوعش قلب هر مسافری رو می‌دزده. سیاهکل نه تنها برای طبیعت دوستان بلکه برای کسایی که به فرهنگ و تاریخ علاقه‌مندند هم جذابیت‌های زیادی دارد. فرهنگ مردم سیاهکل مثل بقیه مناطق ایران پر از آداب و رسوم زیبا و منحصر به فرده. از مراسم محلی گرفته تا موسیقی گیلکی، همه چیز اینجا نشون دهنده غنای فرهنگی این منطقه است. مثل همیشه پیشنهاد میکنیم تا پایان ویدیو همراه ما باشید. حالا بریم سراغ یکی از جذابترین بخش‌های سیاهکل، بازارهای روستایی. این بازار هر هفته روزهای دوشنبه و پنجشنبه برپا میشه و مردم از روستاهای اطراف به اینجا میان تا محصولات خودشون رو بفروشن و نیازهای روزمرهشون رو تامین کنن. در این بازار شما میتونید انواع محصولات محلی رو پیدا کنید. از سبزیجات تازه و میوه‌های جنگلی گرفته تا ماهی‌های تازه صید شده از رودخانه‌های محلی، لبنیات خوش‌طعم و صنایع دستی زیبا مثل حصیربافی، سفال‌های محلی و لباس‌های گیلکی هم از دیگر سوغاتی‌های این بازارند. یکی از جذابیت‌های این بازار تعامل مستقیم با فروشندگان هست. شما میتونید با مردم محلی صحبت کنید، از داستانشون بشنوید و حتی نحوه تهیه بعضی از غذاهای محلی رو یاد بگیرید. این بازار نه فقط یک مرکز اقتصادی بلکه یک فضای فرهنگی و اجتماعی که به حفظ سنت‌ها و فرهنگ محلی کمک می‌کنه. اگه به سیاهکل سفر کردید حتما سری هم به جاذبه‌های اطرافش بزنید. دروازه سرا، آبشار لونک و قلعه گرماور از جمله مکان‌هایی هستند که دیدنشون خالی از لطف نیست. همچنین میتونید از چایکاری‌ها و برنجزارهای اطراف سیاهکل دیدن کنید و با فرایند تولید برنج و چای آشنا بشید. سیاهکل و بازار روستاییش نمونه بارز از زیبایی‌های طبیعی و فرهنگی شمال ایران. این منطقه نه فقط برای گردشگران بلکه برای محققان و علاقه‌مندان به فرهنگ و تاریخ هم جذابیت‌های فراوانی داره. اگه به دنبال یک تجربه متفاوت و بیادموندنی هستید، حتما سیاهکل رو در لیست مقاصد خودتون قرار بدید. کم بدم دیگه. بدم. سلام خس. این ترشو باشه. این خودش ترشو باش سبزی محلی شمال، چوچاق و کتکوتی و نعنا و با گشنیز اینا داره. این معطر بیشتره جان. قیمتش چقدر؟ کیلو 250. همه جا 300 میفروشه، من 250. اینم قابل نداشت. اینم قرمه است.
اینم قرمه، این سبزی شمالیه، تمام معطر. همین کتکوت و چوچاق هم توی همین داره. اسم سبزیایی که هست لطف کنید. شنبلیله، جعفری، بعد هیل همون گشنیز بشه، بعد ترس، اسفناج کمه. این داره با چوچاق و کتکوته. کتکوت هم میریزم با چوچاق. حالا این قرمه‌ای که درست میکنن چه خورشتی هستش در مورد اونم یه توضیح بدید. این خورش قرمه فقط قرمه است، ولی ترش باش توصیه میکنم. داخل قرمه ما که می‌دونید داخلش گوشت میریزیم، مرغ میریزیم. هم چشم، اینو هم مرغ میریزیم، مرغ و با سبزی میریزیم، میپزه قشنگ جا افتاد، رو به گوجه، آب نارنج توش میریزن، تموم شد تا جا بیفته. ترشو باش، این هم ترشو باشه. ترشو باشه با یا مرغ یا گوشت قلقلی. این تو هم سبزی فسنجون میره، هم ترشو باش خورش درست میکنن. تو شکم پور مرغ هم بعضی ها میریزن. اینه مرغ و با ترشو باش سبزی رو با هم میریزن. این قشنگ جا افتاد، بادم رو به انار میزنن، رو به گوجه میزنن، بادم جون و گوجه سرخ میکنن سرش میذارن. خیلی لطف کردید. قربونت شما، مرسی، دست شما در نکنه. ما چند ویدئوی دیگه از سیاکل، بازارها و مناطق دیدنی این شهر در کانالمون داریم که لینکشون رو در بخش توضیحات قرار دادیم. فاصله سیاکل تا مرکز استان گیلان یعنی شهر رشت حدود 45 تا 50 کیلومتره. این مسیر معمولا با خودرو حدود 1 ساعت زمان میبره. مسیر بین سیاکل و رشت از جاده‌های زیبا و سرسبز شمال میگذره و خودش میتونه بخشی از لذت سفر به این منطقه باشه. Arzında belediye bir selam ver. Maskeli 160 dolar. Fakat şahı yavaş.
I love you Kimsiye. هیچی کسی نداره دلش میاد. آدم مکه این نیه ولی عقلش. تشخیص نه. ایران نه نجا خریده این نه یا. فاکه اینم فاکه این کل سیای ایشان دوسته ایشان آمورن ایشان آزاد از خانواده فوزفاکه آزاد قیمت هم کیلوی 160 این سیام کیلوی 160 اینم کیلوی 220 اینم دانه 150 اونم دانه 140 اون دانه 140 خواهی شیر هم که بکنم گلیکی بفرمایید. شیر گلیکی بکنم یه روز بشم رو خانه بیدیم او چیچی کنه چیچی نبو غصه بو زندگی جی خصه بو هرچی گونم کم گونم زندگی جی غم گونم عربای اوشان حال خرابای او وقتی بوم منی دی سر بر بوم منی دی الان میدی بخوشم ما رو متون خوشم کو به کو نرسنه آدم با آدم رسنه کو به کو نرسنه آدم با آدم رسنه نه خود هر که به خانه خود بیا آقای تازه درو اگه از این نوع محتوا خوشتون میاد حتما کانال ما رو سابسکرایب کنید و زنگوله کنارش رو هم بزنید تا هیچ وقت ویدیوهای جدیدمون رو از دست ندید. لطفاً ویدیوهامون رو لایک کنید. لایک شما باعث میشه ویدیوهای ما به افراد بیشتری نمایش داده بشه. از اینکه تا پایان ویدیو همراه ما بودید خیلی ممنونیم. خوشحال میشیم نظرات و پیشنهاداتتون رو در بخش کامنت ها برامون بنویسید. ما همیشه به دنبال بهبود و کیفیت ویدیوهامون هستیم. از هر پیشنهادی استقبال میکنیم. تا ویدیوهای بعدی با بهترین آرزوها بدرود.